هذا النور شفاء صدور. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. توبه نصوح و یا خود نصوح کی بود؟ نصوح مردی بود که با شکل و قیافه زنانه او در حمام زنانه کار میکرد و خصوصا دختر شاه را دلاکی میکرد، یعنی مساج میکرد و کسی هم به جنسیت او پی نمیبرد. نصوح سالهای دراز کار میکرد و از این کارش هم معاش میگرفت و هم نفس شهوانیش را میشکست. گرچه چند بار با حکم وجدان توبه میکرد، اما هر بار آتش شهوت او را به کام خود فرو میبرد. شد موی سفید و دل سیاه است هنوز، دل در طلب میل گناه است هنوز. گفتم که به پیری برسم توبه کنم، بختی بدی من گفت که پگاه است هنوز. روز نصوح برای رهایی از این فعل قبیح خود نزد عارف ربانی رفت و به او گفت مرا نیز دعا کن. آن عارف که مرد روشنبین بود، به آنکه مقصد او را بپرسد و فراست دریافت که مشکلی او چیست. به عبارت دیگر ضمیری یعنی راز نهانی او را خواند، ولی چیزی برایش نگفته تبسم کرده گفت انشاءالله توبه نصیبت می شود. دعای آن عارف به اجابت رسید و توبه نصوح به چنین صورت انجام یافت. روز نصوح طبق عادت همیشگی در حمام زنانه مشغول بود که ناگهان غوغای بلند شد و در میان زن با آوازی بلند داد میزد که مروارید دختر شاه گم شده است، در حمام ها را ببندید تا کسی برآمدن نتواند و جامه و کالاها یعنی لباس های حاضران را تفتیش کنید. لباس های همه را در روی زمین پهن کرده کفتند، اما از مروارید درک نبود و بعدا گفتند که تا همه را یک یک برهنه کنند. نصوح با شنیدن این سخن خود را گم کرد و افتان و خیزان به گوش خلوت حمام رفت. در حالی که بدنش مثل بید می لرزید، با تمام وجود و دل شکسته خدا را طلبید و گفت خداوندا، اگرچه بارها توبه ام را شکستم، اما تو با مقام ستاریت این بار نیز فعل قبیحی ام را بپوشان تا از این پس که ده هیچ گناه نگردم. الهی واقفی بر حال زارم، تو میدانی که جز تو کس ندارم. الهی کردم بسیار تقصیر، از آن حضرت به غایت شرمسارم. الهی رفتم در خواب غفلت، بده بیداری از این کار و بارم. الهی غرقم در بحر عصیان، به دست رحمت افکن بر کنارم. نصوح آنقدر خدایا التجا کرد که در و دیوار با او هم نوا شدند. در همین وقت نوبت جستجوی بدن نصوح شد. زن نام او را گرفته فریاد کرد، اما هنگامی که او نام خود را شنید، از ترس دلش به لرزه در آمده از هوش رفته به زمین افتید. در همین وقت زن با آوازی بلند فریاد کرد گفت مژده دهید، مروارید یافت شد. زنان هم از خرسندی دستک زنان فریاد کردند و نصوح هم به هوش آمد و دید که خطر از کنارش گذشته است و همان زمان کار را بس کرد. ببینید که خداوند چقدر مهربانی بنده هایش می باشد. با همین قدر گناهش او را بخشید و سیر نصوح را بین زنان فاش نکرد. از بین چندین مدت گذشت که دختر شاه نصوح را به کار دعوت کرد، اما نصوح به خاطر خداوند در وعده‌اش ایستاد و توبه‌اش را نشکست و به دختر شاه گفت که دستم ورم کرده است، دیگر نمیتوانم. این یک بهانه نزد دختر شاه بود که نصوح دیگر به حمام کار نرفت و ثابت در وعده‌اش ایستاد. این بود معلوماتی مختصرا درباره نصوح، کی بودن او و چگونه توبه کردن او. باقی خداحافظ. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.